به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما کاربران عزیز وبسایت توسینسو با 27مین قسمت از آموزش جامع نرم افزار اکسل در خدمتتونم. توی این قسمت با هم میخوایم راجع به ادامه محاسباتمون دیگه، حالا داشتیم کم کم با انواع محاسبات آشنا میشدیم، ادامهش این و ما سعیمون بر اینه که تیکه تیکه بیایم این موارد رو بگیم، چون در واقع ما تا صبح توابع داریم که بخوایم راجبش صحبت کنیم، ولی خب میایم کم کم پیش میریم، کم کم توضیح میدیم، کوتاه و مختصر بهتون آموزش میدیم که براتون کاملا جا بیفته و گنگ نباشه. الان توی این قسمت میخوایم راجع به تابع سام صحبت کنیم یا حالا جمع. میام یه سری عدد من اینجا ایجاد میکنم. بلد بودیم دیگه، یاد گرفتیم که ما وقتی بیایم یه سری دو تا عدد رو پشت سر هم بنویسیم و بگیم خودش ادامه کار رو برای ما به فاصله‌ای که ما تعیین کردیم توی دو تا سلول اول ادامه میده و پیش میبره. خب من این رو هم بذارم دم دستم، این یکی رو هم من بنویسم 10 20 30، این رو هم ادامه میدم، این یکی رو بنویسیم 2 4 6. خب اوکی. خب ما دیگه اینو یاد گرفته بودیم، می اومدیم می نوشیم مساویه اولی به اضافه مثلا حالا از ستون دومی به اضافه ستون سومی. اینتر رو که میزدیم جواب رو برای ما برمیگردون و خب ما متوجه می شدیم که حالا جمعش ضربش هر چیزی چه عددی رو خروجی به همون میده. الان راجع به سام بخوام بهتون بگم، میام اول از همه می نویسم مساویه، تایپ میکنم سام، خودش کلی اینجا من یه اسم بزنم ناگهان کلی اینجا توابع رو میاره که میخوای از کدوم استفاده کنی. وقتی من سام رو می نویسم و اسخای میکنم مساویه سام و یه اسپیس میزنم که حالا اون مورد رو در واقع برای من تایید بکنه، میتونم بیام بگم که این رو حالا هر سلولی که مد نظرم هست رو به اضافه این اینتر رو که بزنم میگه میخوای این دوتا رو با هم جمع کنی، میگم بله، خودش برام جمع میکنه و جواب رو برمیگردونه. یک بار دیگه من میزنم سام، این منهای مثلا آ رو بزنیم که جوابمون منفی در نیاد، به این شکل. این میشه توابع سام. حالا اگر من بیام به سام بگم که آقا برای من اول مساوی و سام رو میزنم که حواسم باشه دارم چه کاری رو انجام میدم، پرانتز رو باز میکنم و میگم A دو نقطه دوباره A، پرانتز رو میبندم. نگاه کنید یه خطی برای من میندازه، کل این ستون رو میخواد برای من الان جمع کنه. جواب جمع این 18 تا 19 تا عدد برای من میشه این مقدار. دوباره می نویسم مساوی سام و حالا این سری پرانتز رو که من باز کنم بنویسم A دو نقطه B. کل این دوتا ستون رو الان باید برای من اعدادش رو جمع بکنه. من میتونم بیام هر چند تا ستونی که دارم رو به این شکل در واقع مقادیرش رو حساب کنم. میتونم بیام بنویسم مساوی سام و پرانتز باز C دو نقطه C و پرانتز رو ببندم، دوباره اینتر رو بزنم. یه سوال از من میپرسه که محاسبه کنم، جمع این میشه 380 برای من. حالا من میتونم بیام مثلا جدا جدا همین کار رو انجام بدم، یعنی چی؟ یعنی بیام بنویسم مثلا دو مساویه سام پرانتز باز A 17. من این واو فارسی روی کیبورد رو میزنم، یه ویرگول انگلیسی برای من میندازه، B 10
خب با اون کادری که ایجاد میکنم میتونید ببینید که کدوم رو داره محاسبه میکنه. سی مثلا 12 پرانتز رو ببندم و اینتر بزنم، جمعش رو برای من محاسبه میکنه. چون ما الان داریم توی این قسمت کلا راجع به سام صحبت میکنیم دیگه. این بخشی که الان داریم راجع بهش صحبت میکنیم یه شروعی بر محاسباتمونه و درخواستم ازتون اینه که این بخش رو خیلی تمرین کنید. چند تا مورد رو اصلا همینجوری برای خودتون تست کنید. ما یه تمرینی قبل هم بخوایم داشته باشیم میومدیم میذاشیم مساویه مثلا 70 منهای 40 ضرب در 2 30 ضرب در 2 درسته؟ اینتر رو میزنیم میشه منفی 10 و همینجوری هر کدوم از اینها رو که در واقع ما بخوایم محاسبهش رو به همین شکل میتونیم انجام بدیم و به نتیجه برسیم. حالا در حدی که الان بدونید که کار سام چی هست این ویدیو رو براتون ضبط کردیم. توی قسمت های بعدی ادامه سام رو خواهیم داشت و در واقع با شمارنده یا کانت آشنا میشیم و ببینیم که چه کارایی رو داره. امیدوارم که این قسمت مورد توجهتون قرار گرفته باشه و مطمئنم که تمرین میکنید. تا قسمت بعد که مجدد در خدمتتون باشم شما رو به خدا میسپارم. فعلا خدا نگهدار.